شما در معرض بزرگترین نعمت ابا عبدالله الحسین هستید. این نعمت رو از دست ندید. هی دور خیمه ابا عبدالله الحسینی محرمیه بگرد، هی به خودت بپیچ، بگو خدا من آخه چجوری باید از تو تشکر بکنم؟ من مثل مادر بچه مرده برای حسین فاطمه گریه میکنم، میسوزم، دوستش دارم. من چجوری تشکر یه محرم 10 روز از خدا تشکر کن، یه بار سجده شکر به جا بیار، یه بار او خدای ممنونتم به من حسین دادی. لیترها شما گریه کردی تو عمرت، میفرماد این گریه تو اینجوری قیمتش یه قطرش بهشت بر انسان واجب میشه، یه قطرش. سراسر شکر باش نسبت به نعمت ابا عبدالله الحسین. این نعمت کمی نیست. این نعمت محبت ابا عبدالله الحسین رو ساده نگیر. اینجا مرکز مقاومت است.